و حالا هم نوبت میرسد به برنامه هفتگی چمدان. چمدان این هفته بخش دوم ماجرای زندگی علیرضا گلمکانی است. در قسمت اول شنیدیم که علیرضا پس از طلاق والدینش 2 سالی با مادرش زندگی کرد. سالهایی پر از گرسنگی و فقر، سالهایی که در آن مادرش پشم می‌ریسید و گردو مغز می‌کرد. در قسمت اول شنیدیم که چطور یک شب پدر علیرضا مادرش را به دروازه قوچان مشهد برد و بعد از کتک زدن او را به داخل کال قرخان انداخت و رفت. شنیدیم که فردای همان شب شهناز خواهر 6 ماهه علیرضا ناپدید شد و هنوز که هنوز است کسی از سرنوشت او خبر ندارد. علیرضا تعریف کرد که مادرش بعد از مدتی با یک خیاط جوان به نام منصور ازدواج کرد. منصور آقا که نخستین مرد زندگی علیرضا بود، خیلی زود در دل پسر 4-5 ساله جا باز کرد و علیرضا شروع کرد او را بابا صدا کردن. اما بعد از تولد خواهر و برادر جدید علیرضا، عرصه به منصور آقا تنگ شد تا اینکه یک شب علیرضا را بر ترک دوچرخه نشاند و به خانه پدرش بازگرداند. و این آخرین روزی بود که علیرضا کودکیش را در سایه مادر به شب رساند. و حالا ادامه داستان. از اون شب بعد من بی خانمون شدم. با اینکه جای مختلف میخوابیدم ولی دیگه خونه‌ای نداشتم. هیچ جا نبود. یادمه از یک خونه به یک خونه پدرم منو میبرد. دنبال یک جایی میگشت که به طور دائمی منو اونجا بذاره، ولی متاسفانه شانسشو نداشت، پیدا نمیکرد. هر جا منو میذاشت بهشون قول میداد مایی 30 تومن بهشون میده که از من نگهداری کنن و متاسفانه نمیداد. بعد ما اول خب اونا منو مینداختن بیرون، بعد مجبور میشد منو ببره یک جای دیگه. بعد 2 سال از این خونه به اون خونه رفتن، بالاخره پدرم یک شب منو برد خونه یکی از همکاراش که ایشون هم ارتشی بودن، آقای رحیمی. منو به دست اونا سپرد. از بخت خوب من شد خونه دائمی من. ایشون 3 تا زن داشتن. من با همسر اول ایشون زندگی میکردم که یک پسر داشت فقط. پسر ایشون عاشق من شد و منو به عنوان برادر کوچکتر زیر بالش کشید. دو سال بعد از بودن در خونه اینا، کیا تصمیم گرفت بره ژاندارمری و بره تهران واسه تعلیمات. طبیعتا مادر کیا که بهش میگفتیم مامان بزرگ تصمیم گرفت تابستون بره اونجا که نزدیک پسرش باشه و از همون سال به بعد دربدری دوم من شروع شد. ایشون فکر میکردن من میرم خونه فامیلام که خب تا یه مدتی درست بود، جمعه میرفتم اونجا، میرفتم خونه خالم. خیالشون راحت بود که من جایی رو دارم برم. ایشون میرفتن تهران و منم بعد یه هفته فهمیدم که خب خونه فامیلام جای دائمی واسه من وجود نداره. اشکالی نداره اگه برم ملاقاتشون یه شب 2 شب، ولی بعد اون مهمون ناخوانده میشدم. منم اینو حس میکردم، کسی مستقیم بهم نمیگفت و تمام روزام و تابستونا تو خیابونا میگذروندم. از صبح که خورشید میومد بیرون اونجا بودم تا بعد از شام. از دستی نمیرفتم خونه کسی تا بعد از شام که فکر نکنن واسه غذا اومدم یا وزنم کمتر باشه. همیشه سعی میکردم وزنمو کم کنم، خودمو ناچیز کنم که کسی حس نکنه. واسه همین قبل از خورشید بیاد میرفتم که مجبور نباشن صبحونه بدن و بعد از شام می اومدم که مجبور نباشن شام بدن. در طول شبانه روز خوشبختانه تابستون بود این موقع، چون مامان بزرگ برمیگشت واسه پاییز. یا میرفتم گلمکان که گلمکانم پر درخت توت و زردآلو و میوه‌های مختلف بود. اونجا میخوردم. اتوبوسم مجانی بود، اتوبوس گلمکان. چرا مجانی بود؟ از من نمیگرفتن، نمیدونم چرا، از همه میگرفتن. فکر کنم 1 تومن یا 5 ریال بود، فکر کنم 5 ریال بود کرایه‌اش. منو که میدیدن میگفتن این پسر اسد بنفشه است. یادم هر وقت میرفتم همه با یک نگاه دلسوزی به من نگاه میکردن و بعضی وقتا سرشون رو تکون میدادن و میزدن پشت دستشون و لبشون رو گاز میگرفتن، استغفرالله میگفتن و هرگز اجازه نمیدادن که شاگرد شوفر از من کرایه بگیره.
اتوبوس روز 2 بار میرفت گلمکان. صبح سوارش میشدم میرفتم اونجا، توی رودخونه‌اش قوطه میخوردم که بدنم و لباسام تمیز بشه، بعد چند تا زردآلوی اینجا اونجا و بعد از ظهر برمیگشتم. اگر نمیرفتم گلمکان میدان بار بودم. میدان بارم که همیشه میشه یه تیکه میوه چیزی پیدا کرد. بعداً یواش یواش آشنا شدم با پادگان پدرم، بهش میگفتن دیپو. اون موقع کشف کردم که پلوی ناهارخوریشون چند تا سطل آشغال گذاشتن بیرون، سربازا که غذاشونو میخوردن میوردن خالی میکردن اونجا. میرفتم اونجا یه تیکه، هرگز به گوشتا و برنجونا که میریختن دست نمیزدم، فقط نونشو برمی‌داشتم چون میدونستم مریض نمیشم. و بعضی وقتا یه تیکه هم میذاشتم زیر پیرهنم با خودم میبردم شهر، روز بعد بیدار شدم داشته باشم. کلاس 5 دبستان که بودم یک اتفاقی افتاد که باعث شد بینش من به ایران عوض بشه. از اون شب به بعد، این شب هرگز یادم نمیره. طولانی ترین شب زندگیم بود، سخت ترین فکر کنم شب زندگیم بود. جلو یک دبیرستان معروفی از تو مشهد به اسم دبیرستان خسروی خوابیده بودم. توی پیاده رو یه عالمه کارگر خوابیده بودن، کارگر ساختمان خوابیده بودن و منم فکر کردم اونجا امن‌ترین جاست. رفتم وسط اونا، یه جا خالی بود، خوابیدم اونجا. هنوز چشام گرم نشده بود، یه نفر یه لغت نرم زد با پاش به شکمم، بیدارم کرد. نگاه کردم دیدم پاسبانه. سریع بلند شدم و منو کشید برد کنار، گفت اینجا چیکار میکنی؟ گفتم خوابیدم. گفت خونت کجاست؟ موقع این سوال کرد واسه اولین بار توی عمرم نمیتونستم جواب بدم. هی فکر کردم چی بهش بگم. خب رحیمیا رو که نمیتونستم بگم چون اونا خیلی دور بودن، اصلا ربطی به من نداشت. خالم هم نمیتونستم بگم چون میترسیدم این پاسبانه منو ببره اونجا ازشون باج بخواد، چون میخوام باج میگرفتن که پیدا کردیم. بعد پدرم هم که گفته بود هرگز حق نداری بیای اینجا. واسه همین گیر کرده بودم ببین چی بگم. از همون موقع به بعد فهمیدم که واقعا من آدرسی ندارم تو ایران و تصمیم گرفتم برم یه جایی که بتونم آدرسی داشته باشم. و بعد داستان تام جونز که خوندم توی روزنامه طوری نوشته بودن این داستانو که اگه این بتونه، یه کارگر بتونه به اینجا برسه، هر کسی میتونه. منم گفتم به پس اینجا اونجایی که من میخوام برم و تصمیم آمریکا رو از اون شب از اونجا گرفتم. یادم تمام سالهایی که تو ایران بودم، اگر تمام تخم مرغ‌های رو مثلا که خوردم رو هم جمع کنین زیر 20 است. یک چیز ولی زیاد خوردم تو ایران، اونم بادمجون بود، چون خاله سرورم عاشق بادمجون بود. بادمجونم خیلی ارزون بود در مشهد. یادم دستفروشا با الاغ و اینا میفروختن تو خیابونا، داد میزدن بادمجان مرغ سیاه بیجان. خب خالم هم میگفت مرغ دیگه. هر روز بادمجون درست میکرد. تابستونا که میرفتم خونه ایشون همش بادمجون میخوریم اگه میرفتم خونهشون. اسباب بازی داشتین؟ من تنها اسباب بازی که یادم میاد داشته باشم یک ماشین چوبی بود که دایم واسم تراشیده بود. دایم نجار بود. هرگز یادم نمیره این ماشین رو یه نخ بسته بودم با خودم همه جا میکشیدم. یادم میاد یه بار این سرخ رفت افتاد توی چاهی. من هر روز میرفتم لب اون چاه میشستم اونجا نگاه میکردم. دلیلش هم این بود که مادرم گفته بود که امام زمان رفته توی چاه. خب منم فکر کردم تنها چاه دنیا همینه. میشستم منتظر بودم امام زمان این ماشین منو بیاره بهم بده. کلاس 7 که رسیدم تصمیم گرفتم اون تابستون برم مادرم رو ببینم واسه اولین بار بعد از این همه سال. تابستونای قبلش کار میکردم مشهد، یا موقع کوچکتر بودم کار نمیکردم، ولگرد بودم توی خیابونا. این اولین بار بود که حس کردم به اندازه کافی بزرگ شدم که سوار یک اتوبوس بشم و برم تهران، که خالم کمکم کرد و 10 تومن داد و 2 تا تخم مرغ آبپز و یه تیکه نون رو منو گذاشت سوار اتوبوس و فرستاد تهران. با مادرم یک سالی اونجا زندگی کردم. البته خب مادرم 4 تا بچه داشت ولی وضع زندگیشون زیاد فرق نکرده بود با اون موقع که مشهد بودن.
هنوز تو یک اتاق اجاره‌ای زندگی میکردن. خب البته منم که بهش اضافه شدم شد 5 تا بچه و خودشون 2 تا 7 تا. خیلی واسهشون سخت بود. بیچاره بابا سعی میکرد به یک نحوی تلافی کنه واسه اون سالهای گم شده. البته اونا داستان زندگی منو نمیدونستن. اینا فکر میکردن من در یک خانواده خیلی خوب با غذای عالی بزرگ شدم، مدرسه رفتم، هیچی درباره زندگی من نمیدونستن. نه مادرم با اینا هرگز آشنا شده بودن با رحیمیا، نه رحیمیا با فامیلای من. اینا هیچ کدومشون همدیگر رو نمیشناختن. من بسر بودم. بعد 1 سالی اتفاقا توی خیابون با کیا برخورد کردم توی تهران. کیا منو دعوت کرد که اگه خواستم برم ملاقاتش آبادان، حالا منتقل شده آبادان بعد از اینکه ژاندارمریش چیز شده بود. از یک طرف من و مادرم هرگز جوش نخوردیم، نتونستیم اون سالهای گذشته رو پل کنیم، بچسبونیم. دوتامون احساس غریبه بودن میکردیم. البته ممکنه من احساس غریبگی میکردم. از یک طرف دیگه وضع مادیشون خوب نبود. حس میکردم که عادلانه نیست سربار اینا باشم. همون احساس قدیمی هم که همیشه فکر میکردم سربار یکی هم اینجام بود. بعد که با کیا برخورد کردم مثل این که یک دری از یک جای خوبی واسه من باز شد و بهش زنگ زدم. ایشون واسه من بلیت قطار رو گرفت، سوار شدم و رفتم و 2 سال آبادان بودم. اونجا بود که با نیر دریایی آشنا شدم واسه اولین بار. خب البته دلیل اصلی که میخواستم برم نیر دریایی این بود که برم آمریکا. واسه همین میخواستم افسر نیر دریایی بشم. شنیده بودم تمام افسرهای نیر دریایی ایران در آمریکا تحصیل میکنن. تابستون 1352 رفتم ثبت نام کردم نیر دریایی و یادم هممون رو سوار یه اتوبوس کردن و فرستادمون گیلان به یک پایگاهی به اسم حسن رود. 9 هفته یا 10 هفته اونجا بودیم، تعلیمات دیدیم. بعد ما رو بردن یه خود بالاتر به شهر بندر پهلوی که فکر کنم حالا بهش میگن بندر انزلی. تا بهار 1353 اونجا بودم. اردیبهشت ماه بود. دستور من اومد که آره باید بری آمریکا و رفتیم تهران و پاسپورتم رو گرفتم، سوار هواپیما شدم، پرواز کردم به نیویورک. موقع که هواپیما فرود کرد تو نیویورک ته دلم حس میکردم جای خوبی اومدم. این که میگین رسیدین نیویورک و حس کردین که اینجا جای متفاوته، یه جای خوبه، چی باعث شد که فکر کنین که نه جای دیگه ای زیر همین آسمون تو همین کره زمین آدما فرق میکنن با اون آدمایی که من باهاشون تا حالا حشر و نشر کردم؟ نیویورک یا ساختموناش یا آدما نبودن که باعث شدن من فکر کنم یک جای بهتری هستم. ته دلم هنوز نمیدونستم اینجا جای بهتری یا نه. تنها چیزی که واسم مهم بود این بود که این فرق میکرد. من دنبال یک شعر تازه تر میگشتم تو زندگیم، یه فصل تازه تر. چون اینجا اسد بنفشه نبود، اینجا بستنی آلاسکا نبود، اینجا حرم امام رضا نبود، اینجا به دیپو رفتن و گشنه بودن نبود. اینجا فقط من بودم و یک دنیای جدید که هیچی درباره من نمیدونستم. بعد از اینکه انقلاب ایران شروع شد، هنوز تمام نشده بود، من نیر دریایی ترک کردم، رفتم ایالت اوهایو با یک خانواده خیلی خوب آمریکایی، با دخترشون که در پایگاه آمریکایی آشنا شده بودم. رفتم خونه اونا، هم به من جا دادن هم غذا، درست مثل بچه خودشون با من رفتار میکردن. اتفاقا خیلی پوزم میدادن به بقیه آمریکایی‌ها. هر وقت ما رو میبردن هرگز یادم نمیره خانم مسز مکلالن، خانم مکلالن همیشه باد مینداخت توی سینه‌شو، میگفت این عالیه، یعنی علی، این پرژنه. اون موقع ایران هنوز زیاد استفاده نمیشد. درسته که میگین تو این سالها اصلا از اون موقع که میومدین فکر برگشتن به ایران نداشتید و هیچ وقت هم الان فکر نکردید که میخواید برگردید. اصولا فکر میکنید که تو ایران ریشه‌ای ندارین. اما بیاین فرض کنیم که قرار بشه که برگردین ایران و حالا قرار باشه از این همه سالهای زیادی که توی آمریکا زندگی کردید یه چند تا چیز بردارین ببرین مشهد، گلمکان یا کلا ببرید ایران. اون موقع چی میذارین تو چمدونتون؟ اولیش و مهمترین
سیستم هایی که در اینجا دیدم برای بچهای بی سرپرست یا بچهای خانواده‌های کم درآمد و زنای بیوه وجود داره. دومیش این حس همه با هم بودن و همه به هم کمک کردنه. در آمریکا گروه‌های سیاسی مختلف وجود داره، گروه‌های دینی مختلف وجود داره، ولی به نقطه‌های اجتماعی که میرسه اونا همه یهو فراموش میشه. دیگه کسی یهود و مسلم و مسیحی، جمهوری خواه یا دموکرات نیست، آمریکایی هن همه. اینو تو رادیو شنیدم. در شهر شیکاگو هر هفته یک حراج داشتن واسه دوچرخه‌هایی و چیزایی که پلیس پیدا میکرد مال کسی نبود یا از دزدا گرفته بودن، اینا رو میفروختن. و یک پسری هم همیشه میومد تو این حراج و اون حراجه شروع میکرد میگفت کی به من $5 میده و این دستشو بلند میکرد، یکی $10 یکی $15. به $15 که میرسید این پسر دستشو بلند میکرد، ولی بعد از اون دیگه دستشو بلند نمیکرد. این آقای حراج کن با این آشنا شده و دفعه فکر کنم دوم یا سومش میشه، بالاخره به 15 که میرسه این پسر دیگه بعد 15 دستشو بلند نمیکنه، قطع میکنه حراجی رو. بهش میگه که پسر اگه واقعا میخوای دوچرخی رو بخری باید از $15 بالاتر بری، اینطوری نمیتونی بخری. بعد پسر میگه من از $15 بیشتر ندارم، همینو دارم. بعد آقا میگه باشه، شروع میکنه حراجیشو. یه دوچرخه خیلی قشنگی میارن و این میگه $15. این همیشه با 15 شروع میکنه. هیچ کی تو جمعیت هیچ نمیگه. حراجه به طور قانونی مسئوله بگه 20 تا کی میده، 25 تا. هیچ کی هر چی میگه همه ساکت میشن و این دوچرخه رو میگیره این پسره. من خیلی جا نشنیدم که بقیه از حق خودشون بگذرن و بذارن یک نفر دیگه که از خودشونه که تواناییش نداره یه چیزو بگیره. منصور آقا الان زنده است؟ منصور آقا متاسفانه در حدود 24 سال پیش فوت کرد در ایران. مادرتون یا پدرتون در قید حیاتن؟ مادرم آره، مادرم در ارومیه زندگی میکنه با یکی از دخترای خیلی خوبش و پدرم هم شنیدم که به طرز خیلی بدی از این دنیا رفت. منظورتون از طرز بد چیه؟ اینو من تازه فهمیدم، نمیدونستم. پسر داییم به من گفت که این داشته میرفته از کارخونش یا یکی از زمیناش بازرسی کنه، پشت فرمون ماشینش بوده و با یک ماشینی که تیر آهن حمل میکرده تصادف میکنه شاخ به شاخ و یکی از اون تیرای آهن از روی کامیونه میره جلو، میره توی ماشین ایشون و سرشون رو جدا میکنه. گل بودی و دل شدی، جاهل بودی عاقل شدی، آن کو کشیدت این چنین، آن سو کشانت کشکشان، اندر کشاکش‌های او نوش است خوش‌های او، است آتش‌های او بر وی مکن را گران. ای عاشقان ای عاشقان هنگام کوچ است در جهان، در گوش جانم میرسد تنه رحیل از آسمان. این بانگ ها از پیش و پس بانگ رحیل است و جرس، هر لحظه این افسان نفس سر میکشد در لامکان، سر میکشد در لامکان.